موضوع درس امروزی ما how to set up the mouse، چطور بتانیم که ماوس خود البته تغییرات بیاریم بالایش یا تنظیم کنیم یا ترتیب کنیم در صورت کدام مشکل می داشته باشه. البته هاردویر نه، فیزیکلی نه، فقط اگر از نگاه ستاپ کدام مشکل می داشته باشه ترتیبش کنیم یا کدام حالتی که ضرورت ما باشه بتانیم ترتیب کنیم. و how to set up the keyboard. فالحال میم بالای how to set up the mouse. خب بسیار زیاد ساده میریم در قسمت سرچ هم اینجا تایپ کرده میتونیم ماوس از استقامت کنترل پنل ماوس یا در خود کنترل پنل اگر داخل بشیم هم میتونیم در این استقامت تایپ کنیم ماوس و بعدا ماوس در این استقامت بر موضوع و ای که از قسمت سیستم اند سیکیوریتی در کدام استقامت بود؟ سیستم سیکیوریتی نبود فکر کنم. بخش هاردویر and sound در اینجا داریم به نام ماوس. خب بسیار زیاد ساده اینجا درس کنیم یک پس کارش. How to set up the mouse. در قدم اول میم بالای ماوس properties buttons. هدف ما بالای این بتن است. بتن کانفیگریشن فعال ما شما که کار میکنیم بیشتر کار ما سلکت کردن ما توسط لفت کلیک است. ببینید اونجا براتون ظاهر میشه باشه. ما میخوایم که کارش توسط رایت شود. اینو چک میکنیم. فعال توسط چی شد؟ رایت شد. حالا برعکس شده. هر کار که میکنیم سلکت میکنیم باید توسط رایت کلیک عمل انجام بدیم. خب حالا اگر من این طرف میبرم برعکس شده. پس اینو هم چک میکنیم. این فعل حالا می درست است به خاطر آموخته شدیم به شکل. دبل کلیک اسپید، سرعت دبل کلیک ما فعال نرمال است یا در استقامت میدیم قرار دارد. یک کلیک دو کلیک باز شد نشد. دبل کلیک میکنیم یک اندازه یک زودتر باز میشه. اگر ما بیم اینجا بگوییم که فاست، یعنی تا که دبل کلیک فاست نکردم یک آیتم باز نشد. اپلای میکنیم ببینید یک دو باز شد، یک دو تا که دبل کلیک نکنیم باز میشه. اگر به این استقامت برش بگوییم که سلو بعدا اپلای میکنیم یعنی با وجود که سلو هم دبل کلیک میکنیم باز شود یک دو باز شد. یک وقفه هم برش اگر میتیم یا فرض کنیم سلو دبل کلیک میکنیم باز میتونید که کدام حالتی که بر ماوس تان ضرورت بود اون رو انتخاب کنیم. فالحال میگم نه کلیک لاک تو نان کلیک لاک فال ساخته و بعد از استقامت کلیک لاکی را لانگ ساخته اپلای میکنیم. حالا بالای هر یک چیزی که ما شما اگر کلیک میکنیم در صورتی که ستینگ فعال اگر چی لانگ باشه چی فرض کنین ان چک باشه هر دوش یک اپ است. پس اگر ما خواسته باشیم که لاک شود باز این صورتی چی میسازیم شارت بعدن اوکی اپلای. ببینید بالای هر چیز که یک بار کلیک میکنین کلیک اونجا لاک میشه تا که یک کلیک دیگه نکنی خدا اعلان نمیده. یعنی هر چیزی که شما با این شکل سلکت میکنید اگر در دیزاینینگ باشین فرض کنید یک آپارتمان یک چیز دیزاین کردین بعدم اون رو که سلکت میکنین مجرد که می سلکت کردین خب لاک میشه دیگه مجبور کشالاک بینید پس به این خاطر اگر ما خواسته باشیم که این عمل انجام نشه یعنی ضرور نیست دیگه پس میتونیم که البته کلیک لاک ان چک کنیم یا از قسمت ستینگ از اینجا برش بگوییم لانگ هر دوش یک است اوکی یا غیر اپلای. حالا لاک میشه نه ما در این حالت آموخته شدیم بر ما می خوب است که باید لاک نباشه. بعدم میریم بخش بعدیش پوینترز. پوینتر خودم این کرسر این شکلکه که میگه فلحال این وکتور برام چی یاد میشه پوینترش. پس من اگر خواسته باشم که پوینتر خود چنج کنم در قدم اول اسکیم حالتهای مختلف داره. یعنی این ماوس اگر پوینتر اگر فکرتان باشه در یک جایی که میرین یک دیزاین می باشه وقتی بالای لینک میرین یک دیزاینر که دیگه به خود میگیره یک چیزی که خرد میکنین سایزش دیگه رقم میشه شکلش میتونین که شما شکل‌های مختلف انتخاب کنین. پس اسکین که فکر کنین یک تم سواره در تمام حالت چنج میشه. میگه مگنیفاید باشه به این دیزاین باشه ببینین تمام حالتاش چنج شد. بیزی که باشه به این شکل قرار میگیره اگر در بک‌گراند کار کنیم به این شکل خلاصه تا آخره. لینک سلکت یک چیزی که لینک می داشته باشه یا حالت میگیره. میگم به شکل ویندوز بلک کدام حالتی که خواسته باشه میتونی سلکت کنی. فعال برش میگیم نن امو دیفولت از خودت ویندوز باشه ما میخوایم خودم تغییرات بدم. در قدم اول میگم نورمال سلکت ما چه قسم باشه این دیزاینک نباشه میریم براوز میکنیم خودمون. براوز میگم نورمال سلکت ما فرض کنین شما میتونید که بعض پوینترها را از طریق اینترنت هم دانلود کنین یا از طریق سی دی اگر می داشته باشین از این طریق براوز باز میتونید که اپلایش کنین.
خب من میخوایم فعال حال که یکی از دیزاینر از این سلکت کنم. از این میم برش میگیم که انیمیتد کرسر. اون کرسرهایی که چی داشته باشه؟ حرکت داشته باشه، یا اگر بگوییم استاتیک حالت استاد باشه یا بدون حرکت. این انتخاب میکنیم، این دیزاین شد. اوکی اپلای. و مو دیزاین قرار گرفت. بعد هلپ سلکت. هلپ سلکت اگر فکرتان باشه بعضی اوقات در بعض ویندوها یک هلپ بتن می باشه، بالا کلیک میکنی حالت ماوس تنت یک دیزاین اک به خود میگیره. ما اگر خواسته باشم کروم چنج کنم که تو یک حالت نداشته باشه میتونی کروم چنج کنی. بعد working in background، در بک‌گراند که کار میکردم با کدام حالت به خود بگیره، یک حالت بگیره چنجش میکنی. وقتی سیستم ما بیزی مصروف شود کدام حالت به خود بگیره میتونی چنج کنی حالتایش. وقتی زمانی که پرایس ان سلکت یک چیز سلکت میکنیم، بعض اوقات فرض کنیم در صفحه پنت اگر میریم سایز صفحه خرد میکنیم باز اینو یک دیزاین اکا بخود، یا یک چیز که سلکت میکنیم توسط تکست و چیزا در برنامه دیزاین زیاد استفاده میشه چیزا. تکست سلکت، تکست سلکت میکنیم اینو یک دیزاین اکا بخود میگیره. سعی کنیم اگر من در رن میرم اینجا تکست هست نه، وقتی که این پوینتر خود بالاش میره اون دیزاین بخود میگیره نه، وقتی که سلکت میکنم تکست. پس اگر من خواسته باشم چنجش کنم وقتی که تکست بود یعنی یک حالت دیگه را به خود بگیره، براوز میگیم فرض کنیم چه قسم حالت باشه، از این سلکت میکنیم. طور مثال پن باشه. اوکی اپلای. سعی کنیم بالای تکست میگیم حالت چی را به خود میگیره؟ پن را به خود میگیره. شما میتونید که چنج کنید به هر حالت که خواسته باشه. پس میگیم به حالت اول بیا یوز دیفولت حالت اول. هند رایتینگ یک اپلیکیشن است که توسط هند رایتینگ تایپ میکنی باز اینا تو دیزاین که به خود میگیره پوینترت میتونی کدوم چنج کنی. ان اویلیبل، من این چیزا بالای بیارم امکان داره؟ سعی کنید این که بالای میارم دیزاین به خود میگیره. ما میگم یک چیزی که امکاناتش نباشه که نمو تا بالا یک چیز قرار بدیم باز شکلش چنج شه میدونیشه. خلاصه تا آخره دیگه بسیار حالات ها هاریزون ورتیکال یک چیزی که عموداً خورد میکنی افقاً این گپا هست. الترنت سلکت یک چیزی که مثلا برنامه پریمیر ساوند اگر شما تا و بالا میکنیم اونم تو یک حالتی بعضی من مثال براتون میدم پروگرامه که در استقامت قرار میگیریم ماوستان به این حالت میشه میتونی کنم ماوس حالتشو چنج کنی. یک چیزی که لینک داشته باشه صفحه اینترنتی اگر فکرتان باشه وقت زمانی که پوینتر خود بالا یک چیز میبریم وقتی که لینک می داشته باشه اینا تا حالت به خود میگیره. من میخوایم چنجش کنم میتونیم چنج کنیم. خب حالتهای مختلف ما شما فرض کنید سلکت کردیم. بیزی هم که بود این یک تغییرات بالاش میاریم. بیزی که بود میگم اینا تا یک حالت به خود بگیره اینا تا یک حالت اپلای میکنیم. سک فی الحال بیزی شد اون تا یک دیزاین ایران میگیم که سیو از یعنی یک تغییرات آوردیم میخوام که سیوش کنم تا اینکه آینده باز بتونم که استفاده کنم. میگم برای به نام my pointer بعد اوکی فعال my pointer. اگر تو کدام دیزاین دیگر انتخاب میکنی پس ضرورت میشه که پوینتر اول انتخاب کنی دیزاین از این میگم my pointer اپلای. پس اگر دلیتش میکنی enable pointer shadow. سعی کنین اگر ما در این استقامت خب بالای میبینین اما پوینتر ما یک شیدو سایه که بسیار خفیف داره. اگر خواسته باشم که نداشته باشه ایران چک میکنی اپلای داره سایه؟ نداره بسیار خفیف است. allow them to change mouse pointer. اگر دقیق باشین تمس شما که چنج میکنیم همین دیزاین ماوس هم که خود چنج میکنه تمس ماوس هم اگر خواسته باشیم که چنج نشه باز ایران چک میکنیم. اگر تمس هم چنج هم میکنیم باز هم تغییرات بالای زی نه ایره چک میکنیم. بعدن پوینتر آپشن سلکت پوینتر اسپید سرعتش اگر خواسته باشیم ببین چقدر تیز شده. اگر خواسته باشیم کم شود باز میتونه که چقدر مزیاد حرکت میتونه و چقدر کم حرکت میکنه. اگر فعال ان چک بکنیم انهانس ببینید چقدر انرژی کم میشه دیگه. این کم که اگر فال میسازیم یک کمک زیادتر میشه تا اینکه بتونیم بازی را بیشتر بکنیم. اسنپ تو اگر در یک برنامه می باشیم در این تغییرات آوردیم صحیح سنی ما این کمی کلوز میکنم سعی کنیم پوینتر ما در اونجا هستم. من میگم چیزی که دیفولت قرار داره دیفولت فعلا در خود ویندوز سوال کرده است پیش ما دیفولت بتن کدام بتن است سیو سعی کنین همونجا شیدو هم سرش آمده این دیفولت است. میگم مجرده که ما یک چیز کلوز میکنم هر چیزی که دیفولت باشه پوینتر هم اتومات اونجا قرار میگیره. چرا به خاطر بیشتر ما شما دیفولت انتخاب میکنیم. پس من میگم اینجا این فال میسازیم اپلای میکنیم.
حالا اگر میرین در قسمت برنامه کلوز که میکنیم قرار نگرفت، خب سیستم یک لاگ آف یا ریستارت میکنیم. وقت زمان کمی کلوز گفتیم این پوینتر تام فعلا که در اونجا مونده باز بالای چی میاد؟ یس میاد، اتومات خودش خراب میشه. بعدا بخش بعدیش ویزیبیلیتی. وقت زمانی که ما را حرکت میدیم چندین دانه نشان شود. شکل پوینتر تریل چی را میگن؟ ترین است. ببینین اونو در یک شکل دمدار نشان میده. نه پس این اگر انچه کنیم کم زیاد هم خواسته باشه میتونی کم هم باشه زیاد چیزهایش تو کانال دیگه. هاید پوینتر وایل تایپینگ. زمان که تایپینگ میکردیم چی شود؟ پنهان شود. خب طبعا وقتی که زمان ما در یک برنامه میباشیم سعی کنیم فلحال احسانه و وقت تایپینگ میکنم مسئله نیست. میگم وقتی که پنهان شد show location of pointer when I press the control key. وقتی که پنهان شد باز من کنترل فشار دادم موقعیت ماوس نشان میده. ببینید حال فعلا پنهان است، معلوم نیست کجاست. کنترل فشار میدم نشان میده. بعضی اوقات طور مثال در برنامه می باشه که فول اسکرین می باشه و ماوس تون در اونجا گم میشه نمیتونید ببینید. باز کنترل فشار میتونید نشان میده که در اینجا ماوس میتونید انتخاب کنید. بخش بعدیش ویل. این ویل است. سکرول این ویل است. وقت زمانی که من تا بالا میکنم در یک اپلیکیشن تقریبا the following number of lines at a time. چند لاین تا بالا شود؟ 3 لاین. یعنی میگه که من یک حرکت میتونم اگر بالا بود بالا 3 لاین شود، اگر طرف پایین بود پایان 3 لاین. البته میتونه که کمتر و بیشتر انتخاب کنی که چقدر بود. one screen at a time. در یک بار که یک فشار دادم یک اسکرین تا بالا شود. خدا کنه که در یک اسکرین 100 لاین باشه، یک لاین باشه، 2 لاین باشه، هر چقدر باشه. هوریزونتال است یکی ورتیکال. این اینجا فعلا دو تا اومده به خاطر که سیستم ما لپتاپ است و در لپتاپ هم هوریزونتالی می داشته باشه و هم ورتیکالی. اما در دسکتاپ ها فقط یک می باشه، یک ماوس داخل داره. یک حالت داره. کدام حالتش که براتون خوبتر میاد اون رو انتخاب میکنی. اپلای. هاردویر فعال ما شما چند دانه هاردویر داریم ماوس؟ 2 دانه. یکی از خود سیستم است و یک دانه فعال ما اتچ کردیم. اگر این ریموو میکنم این یک کلوز کنیم اوکی کرده. گرشته که بیم باز اونجا نه میشه. ببینین ماوس بعد هاردویر چند دانه است؟ به خاطر غیر فعال ساختن ماوس اگر کدام حالت خواسته باشه پراپرتیزش میری فعال انیبل است یا دیسیبل؟ انیبل. ماوس در این استقامت میریم بالای هاردویر کدامش خواسته باشی HID پراپرتیزش بعد change setting. خب از اینجا مگر نه یعنی از استقامت دیگه میتونیم بخش مای کمپیوتر منیج از اونجا باز شما درس بعدی ان شاء الله خواهد کنیم. یعنی میگه پک در اونجا در استقامت دیوایس منیجر ماوس چند تا داریم؟ 2 دانه. نه دیوایس منیجر در اینجا داریم به نام مایس اند other pointing device 2 دانه. پس اگر رایت کلیک میکنیم از اینجا برش میگیم دیسیبل. یس کار میکنه؟ نه مقطعی است. ریستارت کنی پس به فال شده خودش اوتومات. من میخوام که از دیگه پس دوباره فال بسازمش. یعنی کار میکنم از نگاه درایور یا شما در قسمت پراپرتیز میتونیم. بعد داریم ایلان که از فلحال ارتباط به یعنی ماوس پد ما میگیره چون گفتیم که لپتاپ است. در این استقامت فلحال یا هم کار میکنه یا هم کار میکنه. میگم disable when external USB pointing device plugged. وقت زمانی که یک pointing device دیگه یا یک ماوس ما شما در درس‌های اول خوانده بودیم گفتیم که ماوس ما شما چی یاد میکنیم؟ pointing devices. داخل بودین هم input و هم pointing device. ببینید اینجا input نامده اینجا چی آمده؟ pointing device. یک pointing device دیگه که من اد کردم اتوماتیکلی ماوس پد چی شود؟ غیر فعال شود. این اگر چک میکنیم اپلای میکنیم. فعال خو سیستم موشمات است. وقت زمانی که این کمی یک ماوس دیگه را کانکت کنیم pointing device به شکل اتوماتیک چی میشه؟ غیر فعال میشه چون یکی دیگه را وصل کردیم. به خاطر کی انتخاب اگر ما بگوییم فعال ما میخوایم غیر فعال بسازمش بالای کلیک کرده بر چی میگیم؟ استاپ. بعدن یس حال فعال ما شما استاپ کردیم مخکرزی کار میکنم. اگر کتازی کار کنم کار میکنم؟ نه. پس به خاطر فعال ساختنش برش میگیم انیبل. حالا باز میتونی کار کنیم.
دیسپلی داینامیک آیکن در کدام استقامت نوتیفیکیشن ایریا که میریم اینجا این ماوس است. پس اگر ما از اینجا میگم به این شکل نشانش بده اپلای کرده حالا که من در استقامت بوشه. اگر بگیم ایت نشانش نده اپلای کرده اینجا برام نشان میده نه میگم که به این شکل داینامیک نشان. این بود موضوع ماوس که تو ماوس خدا ست اپ کنید یا تغییرات وارد کنید. بعدا میریم بخش بعدیش how to set up keyboard. در استقامت سرچ درج میکنیم کیبورد. بعدا yes کدام چیز دیگر رو انتخاب کردیم چرا کیبورد چه اینجا داریم کیبورد این ارتباط پروگرامز میگیره این ارتباط با کانترپان پس هدف کنم والای کانترپان کیبورد. خب در اینجا داریم repeat rate. وقت زمانی که فست باشه من یک چیز فشار میگیرم که چقدر فست نوشته میشه. اگر خواسته باشیم که فست نوشته نشه سلو نوشته شه ببین حالا چقدر سلو نوشته میشه میتونی که کدام حالت خواسته باشید. و بعدا در اینجا داریم کرسر بلینک ریت. در هر استقامتی که تکس باشه کنین و کرسر ما شما این بلینکینگ میکنه. ما میگم که فاست بلینکینگ کنه اپلای کرده یا حالا ببینین چقدر فاست بلینکینگ. اگر خواسته باشیم که سلو باشه هیچ شور نخوره اپلای کرده شور میخوره نه میخوره. بعضی اوقات فکر میکنی که حتما سیستم جا مونده هنگ است پس میتونی کدام حالتی که بخواد. این چیزای دیگه بچگانه گفته است. خب در اینجا داریم ریپیت دیلی. اگر ما شما در اینجا شارت انتخاب میکنیم اپلای میکنیم در وقت زمانی که من تایپ کردم فشار گرفتم تایپ کرد باز که تایپ میکنم هیچ کدام مشکل نیست متعادی تایپ میشه. اگر ما ایره انتخاب میکنیم یک بار که فشار گرفتیم تایپ کردیم بار دیگه که باز تایپ میکنیم یک وقت فگک میگیره در ببینید حالا فعلا نوشته میشه ایسانی بار دیگه که باز اگر ما تایپ میکنم ببینید یک وقت فگک میگیره با وجودی که فشار گرفتگی از زیر دست ما. پس اگر شما خواسته باشین ایره که شارت بگیرین باز اون وقفه را نه چیزهای بسیار جزویه اپلای اوکی. این موضوعی بود که چطور ما شما تغییرات بالای ماوس و همچنان کیبورد